آخر با من صحبت کردم. آره دوستای مجرد گفته بودن که یه پیغامی رسونده بودن که ما بگیم. خب بفرمایید. به نظر شما بهتره که دانشجوهای ایرانی که میخوان در آینده بیان اینجا متأهلی بیان یا مجردی؟ به نظر من ازدواج بکنن ولی هدفمند بتونن کسی رو پیدا بکنن که بشناسه این راه رو، درک بکنه این راه رو، و اینکه اگر هم مجرد بیان اشکالی نداره. ولی چیزی که من امروز میبینم بچهای مجردی که اینجا هستن، چه خانم‌ها چه آقایون، حالا من بخش آقایونشون بیشتر آشنا هستم، انصافاً خیلی براشون سخته که یه گزینه خوب اینجا پیدا بکنن. شما اینجا چند تا ایرانی داری؟ چند درصدش به تو میخوره؟ اون چند درصدی که میخوره چند درصدش خاص ازدواج داره اصلا مجردن؟ آقایون که خیلی از تنهایی گله میکنن، پسری که مجردن اینجا. حالا خب خانم وارد کنیم از ایران. آره یه تعدادشون که خب زرنگ‌ترن پیدا میکنن اینجا کسایی که باهاشون باشن و اینا. ولی خب ایرانی یا خارجی؟ یعنی مثلا چی جوری الان وضعیت؟ بین بچه‌ها معمول هست دور و براتون که مثلا اینجا ازدواج بکنن یا مثلا برن آماده شن برای آشنایی با هم دیگه اینا؟ مثلا اگه ارتباط با خارجی باشه، اون چیزی که من از بچه‌های مجرد میشنم همشون میگن خیلی سخته ارتباط داشتن با خارجی. حالا طرف تو ارتباطش اذیت میشه، چه برسه که بخوای ارتباط ادامه دار داشته باشه برای چندین سال مثلا بخوام با هم زندگی بکنن. ایرانی‌ها چطور؟ حالا با ایرانی خب خیلی راحت‌تر میشه کنار اومد. نه منظورم اینه که اتفاق افتاده دور و براتون. ببینید کسایی که مثلا با هم باشن، این دو تا ایرانی دختر پسر ایرانی که با هم باشن، من احساس می‌کنم اصلا کسایی که از ایران همدیگه رو میشناختن و تو محیط یعنی تو محیط جدید فکر میکنم یکم سخت باشه، چون که گزینه‌ها کمتر میشه. خیلی شرط دیگه هم هست که یه ایرانی بتونه یه ایرانی که واقعا باب تبش هست رو پیدا کنه. پس اینجا گزینه‌ها برای ازدواج کمتر میشه. قطعا اگه بخوای با ایرانی پیدا کنی. من حداقل این حس توی خانوما به نظر من البته با اجازه من بیشتر نه که نخوان با ایرانی ازدواج کنن اینجا. یعنی یه چیزی هست به نظر من، حالا چیزی که از بچه چیزیه که همین دوستانی که گله داشتن و من رو اومده نماینده خودشون فرستادن. حالا یه چیز حالا قبل از اینکه پیغامش رو بدیم، ما چند مورد دیدیم از خانمایی که با خارجی حتی ازدواج کردن. آفرین، از خانمای ایرانی که با خارجی، ولی هنوز موردی ندیدیم که از آقایون ایرانی با دختر خارجی ازدواج کرده باشه. شاید ما هنوز زیاد کیسای زیادی ندیدیم. آره ایرانی که با خارجی حتی دانشجویی تو رفیق رفقای ما. آره توی محیط ندیدیم. ما فعلا ندیدیم. حتی من یکی از رفیقای دوران دبیرستان که چندین سال نمی‌شناختم شنیدم که حالا با خانم ازدواج کرده خارجی. من حالا نمیدونم، خبر دقیق ندارم ازش، نمیتونم بگم. ولی در مورد چی داشتیم صحبت می‌کردیم؟ پیغام پسره که میگین تنهایی. میگم این قضیه که حالا میگه ایرانی‌ها با هم ازدواج بکنن یا نکنن، این که نخوان ایرانی‌ها ازدواج بکنن با یه ایرانی، این قضیهش توی خانم‌ها خیلی بولتره. چون ما که حالا توی همین جای کوچیک هستیم چند مورد خانم ایرانی میشناسیم که با خارجی ازدواج کردن. هرکی مورد برعکس شما نداریم. حتی طرف واسه یه دوست پیدا کردن به مشکل میخوره مثلا اینجا. واسه همین اینایی که تنها بالاخره جزو کسایی بودن که شاید یه اقدامی هم کردن و نشده. به اصطلاح این ناراحتی همیشه با خودشون دارن. دخترها بخوان با گزینه‌های غیر ایرانی ازدواج بکنن بحثش متفاوته، ولی پسرای ایرانی که میان اینجا تقریبا به نظر من گزینه ازدواجشون با آمریکایی فیل شده است. یعنی کاملا اینو روش خط بکشن. اینا خیلی اذیت میشن بچه‌ای که اینجان و پسرها مخصوصا. ما گلایه‌ها رو از همه از پسرها شنیدیم. پس پسر ایرانی به هوای دختر بلون میاد خبرا نیست. برای ازدواج نه، برای حتی دوستی هم تقریبا نیست. دوستی هم حتی نیست. از چه نظر بیشتر توضیح میدی؟ هم شما میگی؟ آره
چون دختر آمریکایی اول که انقدر پسر آمریکایی بلوند اینجا هست که خب وقتی فکرشو کنی نمیاد اصلا نگاهی پسر ایرانی بکنه. واقعا اینجوریه، انقدر نژاد جرمن و چیزای خوشگل اینجا وجود داره که اصلا پسر آمریکایی توش گم میشن، پسر ایرانی توش گم میشن. بلوند خبری نیست به آسونی. ما با پسرهای ایرانی که اینجا صحبت کردیم که تلاش‌هایی داشتن در این زمینه همگی فیل شدن. اینم یکی از واقعیتایی که بچه‌ها بدونن خوبه. بدونن خوبه. آخه من یه جایی کار میکردم توی ایران، یه همکاری داشتیم میگفت من دارم اپلای میکنم آمریکا فقط به خاطر این. اون موقع که ما نمیدونستیم. اتفاقا اونم الان لوئیزیانا است. منم باهاش خیلی وقت تماس نداشتم. می‌خواستم یه وقت تماس باهاش بگم که چی شد؟ الان راضی هستی؟ یه چیز دیگه، این دلیلی هم که ایرانی‌ها پسرشون تنهان که خب تمایل خارجی‌ها به این که با پسر ایرانی ارتباطشون شاید کمتر، برعکس خانم‌های ایرانی خب دوست دارن با خارجی‌ها باشن. یعنی ممکنه اولین پیشنهادی که یه خانم ایرانی از خارج داشته باشه منجر به رابطه بشه، ولی از اون ور ایرانیایی که همین آقایی که مثلا میریم با دختره سلام علیک می‌کنیم فلان، بی کجا هست میگه ایرانی کول خدافظی می‌کنه میره مثلا. نه یک نکته هم هست، یکی این که شاید دخترای ایرانی جاذبه دارن واسه مرد خارجی ولی پسر ایرانی یا چاقن یا جشنن. یعنی چی جاذبه داره؟ نه ببینید این چیزی که خود پسرای ایرانی میگن اینه که ما وقتی که با خارجی میخوایم یه رابطه رو برقرار کنیم، وقتی که مثلا میگه ایرانی هستیم یا به خاطر تفاوت فرهنگی با ما وارد رابطه نمیشه. خب ولی از اون طرف می‌بینیم که دخترای ایرانی خب تونستن که حتی با خارجی ازدواج کنن. یه نکته هم هستش اینجا حقوق زن‌ها خیلی بهش اهمیت داده میشه. خب بعد یه پسر ایرانی با اون طرز تفکر خیلی واسه سخته با خارجی بخواد زندگی کنه. درسته؟ نظر شما چیه آقا؟ من نظر مثبتم اینه که مثلا یه دختر خارجی صبح باشه که من دیگه نمیخوام با تو زندگی کنم و باید نصف زندگیشو اون مرده و نصف زندگیشو بده به اون دختره. مطمئنا ما تو ایران 2 تا شهر مختلف با هم ازدواج میکنن، نمیتون حرفمو نمیفهمن. اون یه فرهنگ داره، اون یه فرهنگ داره. حالا 2 تا کشوری که اصلا 180 درجه همه چیزشون با هم فرق میکنه، بخوان ازدواج کنن خیلی آسون نیست. یعنی بچه‌ها همه چیزو در نظر بگیرن وقتی میخوان بیان. به نظر من حالا اون چیزی که حالا یکی از هم ایرانیایی که تو این شبکه‌های چیزه دیتینگ آنلاین و فلان اینا فعاله، میگم اصلا آشناییشون با میدل ایسترنا بچه خاورمیانه کلا ایرانی‌ها و عرب و فلان جزء گزینه‌های آخرشونه معمولا. حالا تجربه با تجربه هم هست تو این زمینه. این حرفو میزد بعدن بگو کیو میگی. خیلی برام جالب شد. اشتباهی کردم. نمیخوای بگی؟ نه راست که اسمشو نمیگم. این یعنی این بود که واسه همین اگر حتی یک پسر ایرانی هم بره از یک خانم خارجی به اصطلاح خواستگاری بکنه، نه حالا خواستی واسه ازدواج، به قول من یه پروپوز ساده پروپوزال بده چیز نیست، واسه اون طرف جزء گزینه‌های اولش نیست. ولی واسه این ماها که معمولا خودمون رو پایین‌تر از لحاظ تقسیم بندی ها میدونیم، تقسیم بندی کارا نمیشه چیز به اصطلاح هست رایجه، اینه که خب بله خانم ایرانی اولین پیشنهاد ولی از اون ور ایرانی ممکنه به 20 نفر پیشنهاد بده. پسر ایرانی خود من مثلا به 100 تا استاد ایمیل میزنم یکی جواب میده، اینجا پسر ایرانی ممکنه 100 تا دختر پیشنهاد بده یکیش جواب مثبت. خب پسر آمریکایی هم کلی حق انتخاب داره، اون همه دختر چشمابی. پسر آمریکایی حق انتخاب داره. جذاب دختر ایرانی. آره. نه اصلا چی دختر ایرانی مثل گله و فلان. آره نه اتفاقا شاید اینقدر اونا دیدن اون ظاهر مثلا چشم آبی و حالا موهای بلند و اینا، شاید واقعا ظاهر دختر ایرانی واسهشون جذاب باشه. درسته. حتی پسرهای آمریکایی خودشون میگن ما دنبال دختر غیر آمریکایی هستیم. دختر هندی باشه، چینی باشه، آلمانی باشه، برزیلی باشه، مکزیکی باشه، آمریکایی نباشه. هستن ایرانی هایی که با هم اینجا آشنا شدن دختر پسر، تا حالا مثلا ازدواج اینا نکردن هنوز. ولی اینجا با هم آشنا نشدن، اونا هم آشنا بودن. حالا این مورد نداریم، سخته. چرا بابا؟ به نظر من نه یه دختر پسر شما به من اجازه بده بخوان اینجا با هم آشنا بشن، تو حالا کار به فیلم ندارم، به نظر سخته.
افرادی که اپلای میکنن و میان آمریکا، این واقعا یه دغدغه خیلی مهمه. وقتی تو ایران من و این مجرد به این قضیه فکر میکنم، اصلا این به ذهنم نمیرسه که بیام ازدواج کنم برم، میگم وای مثلا هزینه‌شو چجوری بدم. ولی وقتی که یه نفر دیگه به من بگه که خب هزینه‌اش سخته ولی تنهاییش سخت‌تر از اون هزینه است، هیچ کس نبودنش سخت‌تره، ذهن من مشغول میشه. به نظر من واسه دوستی که چیزی به نظر من ایرانی خیلی بهتره. واسه دوستی؟ آره. نه به نظر من واسه دوستی خارجی بهتره، چون کوتاه مدته، ولی طولانی مدت خیلی سخته با خارجی بخوای زندگی کنی. نه از این لحاظ که ببین شما تنهایی میخوای از تنهایی در بیای، نمیتونی بری با یکی آشنا بشی که 2 سال اول فقط درگیر اینی که با فرهنگش آشنا شی، با فرهنگت آشنا شه، نمیدونم بتونی منظورتو بهش برسونی، تازه اگر این مثلا سوء تفاهمی پیش نیاد که معمولا هم ممکنه پیش بیاد. اینه که به نظر من ارتباط ایرانی با ایرانی منطقی تر و ساده تر باید پیش بره یا بیاد. ولی آره ساده تر پیش میره، ولی اینکه همون اتفاق بیفته اینجا خیلی همون دلیل اینکه آدمای خب اینجا ما غریبه هستیم دیگه، توی یه مثلا شهر بزرگی 50-60 نفر ایرانی، ببین چقدر گزینه‌ها محدوده، اینکه اون اتفاق بیفته خیلی سخته. ولی خب اینو باید در نظر بگیریم که وقتی 2 نفر میان با توجه به اینکه همه ماها دانشجوییم، یعنی یه ساپورت خیلی شدید با خودمون نمیاریم، همون فانده، اون فانده اضافه نمیشه اینجا، همون یه فانده ولی شده 2 نفر، هزینه ها 2 برابر شده، خب سختی خودشو داره دیگه، شاید پوشش نده همه خرج شما رو، باید از یه سری خرج زندگی بگذری. ولی اگه مجرد باشی میتونی اون پولو خرج کنی، خوش بگذرونی. مثلا خیلی خرج هایی که توی متأهلی نمیشه کرد ایناش هست. وقتی متعهد میای مسئول میای، آزادی هایی که مجردی داری نداری، باید ببینی چی میخوای از اومدنت، از اینکه اینجا هستی میخوای چجوری زندگی کنی. انتهای افق ذهنی شما تعیین کننده اینه که شما متأهل بیان یا مجرد. افق ذهنی من اینه که فعلا من میخوام برم آمریکا رو ببینم، برم بگردم، برم خوش بگذرونم، اهل تعهد نیستم، اهل کسی رو تحمل کردن نیستم، داداشم هم به زوری تحمل میکنم، بهتره که متأهل نیام، چون اینجا همسر من به من پناه میاره، منم با اون پناه میبرم، این فرق میکنه. تازه باشه غم و